در ویدیو قبلی به معرفی گیمیفیکیشن پرداختم و در مورد اینکه اصلا گیمیفیکیشن چی هست، چه کاربردی داره، چه کمکی به ما میکنه صحبت کردم. توی این ویدیو میخوام محرک هایی که در گیمیفیکیشن میتونیم استفاده بکنیم رو با هم بررسی بکنیم. این محرک ها شاید ما بیشتر و پیشتر اونها رو در بازی ها دیده باشیم. تو بازی ها خیلی خوب اینها رو استفاده میکنن و ما میتونیم از همین محرک ها بیایم در بازیوار سازی که در کسب و کارمون میخوایم انجام بدیم هم استفاده بکنیم. محرک اول محرک حماسی هست، به این معنا که بیایم برای کاربر ماجرا رو به شکل حماسی مطرحش بکنیم. مثلا بگیم که اگر ما بهتر کار بکنیم، مثلا در بین کارمندامون در شرکتمون بیایم بگیم آقا اگه ما بهتر کار بکنیم، بیشتر کار بکنیم، میتونیم به رتبه اول در کشور خودمون یا در منطقه خودمون برسیم. که حالا مثالی که اینجا گفتیم، توی جنگ میان به سربازها برای حفظ وطن انرژی میدن با محرک حماسی و میگن که آره باید کشورمون رو حفظ بکنیم و اینها و مواردی از این دست که توی بازی ها هم با قهرمان شدن و اون حس رسیدن به قهرمانی این موضوع به کار میره و استفاده میشه. محرک دوم پیشرفت هست یا دستاورد هست. ما بیایم یک امتیازهایی یا یک نشانهایی رو بذاریم برای کاربر و مثلا بگیم آقا شما به سطح 2 اگر برسید مثلا 1 ستاره به دست میارید، اگر به سطح 3 برسید 2 ستاره به دست میارید، یا مثلا ابزارهای جدیدی براتون باز میشه و میتونید از اینها استفاده بکنید که حالا مثلا توی کسب و کارهامون یا توی شرکتمون ما میتونیم بیایم از همین امکانات استفاده بکنیم. میگیم آقا مشتریانی که مثلا از یک حدی بیشتر خرید بکنن ارسال رایگان براشون داریم یا میزان تخفیف خاصی رو براشون در نظر میگیریم. محرک سوم توانایی بروز خلاقیت. در واقع همه ما امتیاز و مزیت استفاده از خلاقیت رو میدونیم و دلمون میخواد که این خلاقیت رو به کارمندامون هم، در واقع از کارمندهامون هم خلاقیت بگیریم و اونها با خلاقیت مسائل شرکت رو حل بکنن. اگر ما بیایم برای خلاقیت افراد امتیاز در نظر بگیریم، برای خلاقیت افراد ارزش قائل بشیم در مجموعه، باعث شدیم در واقع اونها از خلاقیتشون استفاده بکنن و این بروز خلاقیت رو بیشتر ببینیم. چیزی که توی بازی ها به این شکل که المان های مختلف بازی رو وقتی طرف کنار هم دیگه میگذاره به یک نتیجه‌ای بیشتر از اون تک تک خود المان ها میرسه. این میشه توانایی بروز خلاقیت. مورد بعدی احساس مالکیت هستش. ما اگر بتونیم تو مجموعمون به کارمندهامون این حس رو بدیم که آقا این شرکت خود شماست و تلاشی که میکنید در واقع برای بالا بردن شرکت خودتون هست، یا به مشتری هامون این حس رو بدیم که آقا این مجموعه متعلق به شماست، حالا از طریق مثلا فروش سهام یا دادن سهام شرکت به مشتری هایی که یک حالت خاصی رو دارن، مثلا خرید زیادی انجام دادن، مدت زمان زیادی با مجموعه ما در تعامل بودن، به این ترتیب اونها رو شریک و درگیر کسب و کار خودمون میکنیم و از این حس مالکیت میتونیم استفاده بکنیم. محرک پنجم تایید اجتماعیه. ما در خیلی از رفتار افراد میبینیم که کارهایی رو انجام میدن صرفاً به این خاطر که در اجتماع بقیه همون رو انجام دادن. مثلا میرن از یک برند خاص جنس میخرن چون میبینن که عده زیادی اون برند رو دارن خرید میکنن و استفاده میکنن و اینها برای اینکه جا نمونن از این ماجرا میان
اون خرید رو انجام میدن یا از مد تبعیت میکنن، این میشه موضوع تایید اجتماعی و ما باید بتونیم از این ابزار هم در کسب و کارمون و هم در برخورد با مشتری هامون استفاده بکنیم. حالا مثلا در برخورد با مشتری ها میتونیم توی سایتمون بیایم نظرات مشتری ها رو توی سایتمون قرار بدیم و کاربرهایی که تازه وارد سایت ما میشن ببینن که مشتریان قبلی ما محصولات ما رو خریدن، تایید کردن. حالا هم بحث اعتماد سازی هست، یعنی یک اعتمادی پیدا میکنن به مجموعه و محصول ما، و هم بحث تایید اجتماعی. وقتی یک کاربری ببینه که توی یک سایتی مثلا 1000 نفر نظر دادن و یک محصولی رو تهیه کردن، با خیال راحت تر این محصول رو خرید میکنه نسبت به زمانی که مثلا بیاد توی سایتی و هیچ نظری نبینه یا یکی دو تا نظر ببینه، خیلی حس مثبتی از این ماجرا نمیگیره و نمیتونیم اون تایید اجتماعی رو براش داشته باشیم. مورد بعدی بحث ایجاد کمیابی و محدودیت. ما در بازی ها هم خیلی این رو میبینیم که خیلی از بازی ها یک تایمری دارن که در یک زمانی شما باید یک فرایندی رو طی بکنید و اون کاری که بازی ازتون خواسته انجام بدید و این درگیر شدن با زمان خودش یک جذابیتی داره و ما میتونیم همین رو در کسب و کارمون هم ایجاد بکنیم. مثلا میگیم آقا تخفیف تا 2 روز دیگه، تا 24 ساعت این تخفیف برای شما لحاظ میشه. یا اینکه مثلا میگیم از این محصول 2 تا دیگه باقی مونده، 1 دونه دیگه باقی مونده و این باعث میشه که طرف حس بکنه اگر این رو نخره یه نفر دیگه میاد میخره و تموم میشه و حالا تا دفعه بعدی که این محصول موجود بشه و اینها زمان میبره و این حس کم بودن کالا یا محدود بودن زمان میتونه کاربر رو تحریک بکنه که بیشتر از ما خرید بکنه و تعامل بهتری با ما داشته باشه. محرک بعدی ایجاد کنجکاویه. خب همه ما درگیر این ماجرا بودیم که مثلا یه عکسی رو میبینیم، یک عکسی که یک قسمتی از یک تصویر بزرگ هست و علاقه‌مند میشیم و کنجکاو میشیم بدونیم این اصل ماجرا چیه، تصویر بزرگ چی بوده. یا مثلا یک فیلم رو اگر شروع میکنیم به دیدنش، ممکنه صرفاً به خاطر اینکه بدونیم آخر فیلم و آخر این ماجرا به کجا کشید، فیلم رو تا پایانش نگاه بکنیم یا کتاب رو تا آخرش بخونیم. اینجا هم ما میتونیم همین مسئله رو استفاده بکنیم و با دادن اطلاعات به کاربر به مقدار کم دعوتش بکنیم برای اینکه اطلاعات کاملتر رو در تعامل بیشتر با ما به دست بیاره. مثلا اگر دوره آموزشی داریم میتونیم 1 جلسه 2 جلسه رو رایگان در اختیار کاربر بگذاریم و بگیم برای دیدن دوره کامل مثلا دوره رو خریداری بکنید یا مثلا عضو سایت ما بشید تا این دوره رو کامل به صورت رایگان دریافت بکنید، که حالا اینجا هدف این هستش که کاربر بیاد و در سایت ما عضو بشه. به هر حال این ایجاد کنجکاوی و ایجاد حس این که باید یک اطلاعاتی رو به دست بیاره یا یک اطلاعاتی رو نداره و ممکنه این نداشتن این اطلاعات به ضررش تموم بشه، از مواردیه که میتونیم به عنوان محرک در گیمیفیکیشن و به خصوص گیمیفیکیشن های اطلاعاتی ازش استفاده بکنیم. محرک آخر بحث جلوگیری از ضرر هست. ما میتونیم در بسیاری از موارد بیایم کاربر رو یا مشتریمون رو با در واقع این موضوع که یک ضرری داره تهدیدش میکنه، یک خطری داره تهدیدش میکنه، تحریکش بکنیم بیاد از سرویس ما یا از محصول ما استفاده بکنه. مواردی که شرکت‌های بیمه روش مانور میکنن جزو این دسته هستن، یا حتی اگر موردی مثل بیمه و اینها نداریم که کاربر رو از یک ضرر و خطری هشدار بدیم، میتونیم بیایم یک تخفیفی براش تعریف بکنیم و بگیم که آقا این تخفیف رو اگر مثلا 300,000 تومان خرید بکنیم ما 40% به تخفیف میدیم و طرف فکر میکنه اگه
حالا 200,000 تومان خرید بکنه، این 40% رو از دست میده و ضرر کرده، برای همین سعی میکنه حتما خریدش رو 300,000 تومان برسونه. به خصوص در مواردی مثل بیمه و اینها میگم موضوع جلوگیری از ضرر خیلی میتونه کمک بکنه به ما. در نوشتن تیتر مطالبمون میتونیم از این موضوع استفاده بکنیم با عنوانهایی مثل این که ندونستن این موضوع یا این اطلاعات میتونه باعث ضرر شما بشه. نمیدونم مثلا باعث بشه شما 5 سال از رقبا عقب بیفتید و مواردی از این دست تحت عنوان محرک هشتم و جلوگیری از ضرر قابل استفاده هستش. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید باشه. ویدیوی قبلی هم عرض کردم در مورد معرفی گیمیفیکیشن بود. اگر فکر میکنید اون هم براتون مفید هست میتونید اون ویدیو رو هم ببینید. یک ویدیوی دیگری هم من ضبط خواهم کرد که نکات گیمیفیکیشن رو براتون خواهم گفت.